در مثنوی یک حکایتی داره که یک زمانی یک تخم مرغابی رو آوردن زیر یک ماکشیانی، یک مرغ خانگی گذاشتن. خب چند تا تخم مرغ دیگه هم بود، این تخم مرغابی رو هم گذاشتن. بعد از یک مدتی اینا از تخم در آمدن، جوجه ها یکی یکی در آمدن، جیک جیک شروع کردن، ارزن خوردن و دانه خوردن شروع کردن. مرغابی هم از تو تخم در آمد، نگاه کرد، گفت این مادر منه، منه، این ریشه منه، مادر من، هویت من همینه و برادر من و قوم من همین مرغان. خود فراموش شده، نمیدونه کیه، نمیدونه برای چی خلق شده، فطرتش بر چیه. پشت اینا میرفت، جیک جیک میکرد، ارزن از زمین میخورد، رو خشکی را میرفت، آب میدید میترسید، موج دریا میدید، میخواد سکته بکنه، اصلا فراموش کرده. یک روز یک مرغابی از کنارش رد شد، نگاه کرد، سبحان الله این مرغابیه اما داره با ماکشیان و مرغای خانگی میگرده، این مال دریاست، تو خشکی میگرده، این مال موج دریاست، تلاطم دریاست، این باید با تلاطم دریا عشق کنه، این باید با زندگی مجاهدانه و جفاکشانه دریا انس بگیره، این باید از دریا ارتزاق کنه، دریا منزل اصلی اوه، خشکی برای این یک ضرورته، اما این خودش مال خشکی فهمیده. یا الله چیکار کنی؟ بربادی این زنگ خطره، این یک نفر نیست، فردا همین باعث میشه که این هویت کاذب تو جامعه رشد کنه، بقیه مرغابی‌ها هم خودشونو فراموش کنن. چیکار کنیم؟ مشوره کردن، نهایتاً فیصله بر این شد بریم اینو یک ملاقاتی بکنیم. رفتن پیشش، بهش گفتن فلانی تو مرغابی هست. من که زیر مرغ به دنیا بودم، اینا کس و کار منه، اینا برادر و خواهر من هستن. من گفت تو باید غذای دریا بخوری. گفت من ارزان میخورم، از سرم هم زیاده. او گفت جناب تو مال موج دریایی. گفت من رو خشکی نمیتونم راه برم، تو میگی مال موج دریایی. جناب اشتباه گرفتید، من اون نیستم. اینا رفتن، گفتم خدایا چه کار کنیم؟ این دچار بحران هویت شده، این خود فراموش شده، این خودشو باخته، این نمیدونه کیه. این چرا اینطوری شده؟ 2 مرتبه آمدن، باز این دفعه گفتن آقا حضرت عمر میگه به طرف الله دعوت بدید، گاهی اوقات از روی خاموشی، یعنی دعوت عملی بدید. گفتن آقا این دعوت زبانی فایده نداره، بیاین دعوت عملی بدیم. به او گفتن جناب بیا امروز با هم دیگر بریم جایی میلی تفریح. تا خوبه، اینو از اونا جدا کرد، از اون مرغا، از اون ماکشیان، از اون دانه خوری، از اون ارزن خوری، از اون زندگی کوتاه و پایینی که این برای خودش انتخاب کرده، اینو با خودشون بردن کنار دریا آمدن، هیچی بهش نگفتن. بال یکی از مرغابی ها باز شد، گفت بال تو باز کن، بالو باز کرد. گفت بال خودتو ببین، بال منو. نگاه کرد، گفت بله مثل همین. گفت منقار خودتو نگاه کن، منقار منو. گفت مثل همین. گفت این پاهای منو نگاه کن، پاهای خودتو نگاه کن. نگاه کرد، گفت مثل همین. گفت خیلی خوب، پس تو اینجا بشین، ما میریم تو دریا، تو هم اینجا استراحت کن، تو دانه و ارزن تو بخور. این بعد از این که اینا رو نمایش داد، اینا رفتن تو دریا. این نگاه میکرد، خدایا بال اونا، منقار اونا و پای اونها، شکل اونها، لحاظ فیزیکی و هیئت ظاهری ما مثل همین، اما قلب و جگر ما مثل هم نیست. اینا چقدر قشنگ تو دریا دارن راه میرن، اینا چطور با موج دریا و خطر دریا دارن لذت میبرن، اینا چطور دارن از دریا ارتزاق میکنن. یک مرتبه به خود آمد، گفت منم اینم، من مسیر رو اشتباه میرفتم. یواش پا رو زد تو آب، یکم آمد عقب، 2 مرتبه پا رو زد تو آب، 1-2 قدم رفت جلوتر، باز آمد عقب. یکی از اون مرغابی آمد کنارش، یواش رو هل داد، رفت تو آبا، حالا پا میزنه، حالا راه میره، حالا موج سواری میکنه، حالا لذت میبره، حالا میفهمه زندگی دریا چقدر قشنگه. زنده به آنیم که آرام نگیریم. حالا فهمید که ما زنده به آنیم که آرام
نگیریم. ما باید بر موج خطرها سوار بشیم و از موج خطرها فرصت بسازیم. ما باید از مجاهده در راه الله نترسیم، از قربانی در راه الله، از جان و مال در راه الله، وقت در راه الله، حیثیت در راه الله نترسیم. ما مالی هستیم. شروع کرد. فردا اون مرغای دیگه آمدن پیشش، قدقد شروع کردن، ارزن آوردن. او گفت نه من ارزن میخوام نه قدقد میخوام، من مال دریا هستم، حالا خودم رو شناختم. امروز بزرگترین خدمت به امت اینه که این امت رو که دچار بحران هویت شده، خود فراموش شده، هویت رو فراموش کرده، این امت رو بفهمونیم که تو کی هستی و از کجا هستی.